در سالهای اخیر مجموعه‌ای از شواهد پراکنده، رفتارهای غیرمعمول در ساختار دفاعی ایران و سکوتی که گویی عمدن حول یک فناوری خاص ایجاد شده، تحلیلگران نظامی را به سوی یک پرسش بنیادین حرکت داده است. آیا ایران در حال توسعه یک ابرسامانه کاملا سری است، سامانه‌ای که میتواند موازنه دفاعی منطقه را به طور بنیادین تغییر دهد؟ آنچه این فرضیه را تقویت کرده، همزمانی چند روند مهم در صنایع دفاعی کشور است، از رشد عجیب توان راداری و موشکی گرفته تا ترکیب سازی میان سامانه‌های مختلف و ظهور فناوری‌هایی که پیشتر تنها در دست قدرت‌های بزرگ بود. اینها در کنار سکوت و پنهانکاری بی سابقه تصویر اولیه یک پروژه فوق محرمانه را شکل داده است. پروژه‌ای که تحلیلگران آن را ابر سامانه ایرانی مینامند. سامانه‌ای که نه یک رادار معمولی است، نه یک موشک، نه یک سد آتش متعارف، بلکه ترکیبی است از چند حوزه مختلف که در کنار هم یک سیستم دفاعی کاملا تازه را می‌سازد. اولین نشانه‌های وجود چنین پروژه‌ای از زمانی آغاز شد که ایران شروع به توسعه نسل جدیدی از رادارهای برد بلند چند باند کرد. رادارهایی که برخلاف نمونه‌های قدیمی از ترکیب باندهای VHF، UHF و S استفاده می‌کردند و توانایی کشف اهداف پنهانکار را چندین برابر افزایش می‌دادند. این روند همزمان با رشد فناوری‌های پردازش کوانتومی و الگوریتم‌های هوش مصنوعی در داخل کشور بود، تکنولوژی‌هایی که می‌توانستند قابلیت‌های یک رادار متعارف را به طور چشمگیری افزایش دهند. این همزمانی صرفاً یک پیشرفت معمولی نبود، بلکه نشانه‌ای بود از شروع یک مسیر جدید، مسیری که احتمالاً بر ابرسامانه ختم می‌شد. اما معما وقتی پیچیده‌تر شد که شواهدی از طراحی یک شبکه دفاعی کاملاً لایه به لایه منتشر شد، شبکه‌ای که نه تنها قدرت مقابله با جنگنده‌های نامرئی نسل پنجم را داشت، بلکه می‌توانست همزمان در برابر موجی از موشک‌های کروز، پهپادهای ریز و حتی سر جنگی‌های بالستیک مانورپذیر واکنش نشان دهد. برای تحقق چنین شبکه‌ای وجود یک سامانه مرکزی ضروری است، سامانه‌ای که نقش یک مغز عملیاتی را ایفا کرده و بتواند ده‌ها ورودی و خروجی را در لحظه پردازش کرده و بهترین واکنش را انتخاب کند. بر اساس تحلیل‌ها این مغز مرکزی همان چیزی است که در قالب پروژه ابرسامانه در حال توسعه است. در بخش میدانی نیز نشانه‌هایی دیده شد که این فرضیه را تقویت کرد. برخی پایگاه‌های مهم پدافندی در چند سال اخیر شاهد نصب سازه‌هایی با شکل عجیب و غریب بودند. سازه‌هایی که هیچ شباهتی به لانچرهای مرسوم موشکی نداشته و بیشتر به محفظه‌های بزرگ الکترونیکی یا سامانه‌های ترکیبی چند منظوره شباهت داشتند. جالب آنکه این تغییرات بدون هیچ توضیح رسمی و حتی بدون اعلام آزمایش عمومی انجام شد. این سطح از سکوت معمولاً نشان دهنده فعالیت روی یک پروژه کاملاً سری است. اما برای ساخت یک ابرسامانه داشتن سخت افزار تنها نیمی از مسیر است. بخش دیگر مربوط به معماری کنترل و فرماندهی است. ایران طی سالهای اخیر سرمایه‌گذاری سنگینی در زمینه شبکه‌سازی سامانه‌های دفاعی و ایجاد یک سیستم فرماندهی یکپارچه انجام داده است. این شبکه‌سازی به ویژه پس از رونمایی از سیستم‌های مشترک میان رادارهای برد بلند و سامانه‌های موشکی میان برد شدت گرفته. این دقیقاً همان زیرساختی است که برای ابرسامانه مورد استفاده است، زیرا ابرسامانه باید بتواند به صورت زنجیروار تمام سامانه‌های موجود را در قالب یک ابرشبکه به هم متصل کند.
این ویژگی آن را از تمام سامانه‌های موجود از جمله باور 373 و سوم خرداد متمایز می‌کند. تحلیل‌های موجود نشان می‌دهد احتمال دارد ابرسامانه ایرانی در واقع ترکیبی از 3 لایه باشد. لایه اول شبکه راداری چند باند با استفاده از آنتن‌های فعال و الگوریتم‌های هوش مصنوعی است. لایه دوم مجموعه‌ای از موشک‌های چند مرحله‌ای برای مقابله با اهداف پنهانکار مثل بالستیک و کروز و لایه سوم یک سیستم انرژی محور مثل لیزر، امواج مایکروویو یا پدافند الکترونیکی گسترده. ایران تاکنون به طور رسمی از لیزرهای دفاعی رونمایی نکرده، اما توسعه لیزرهای صنعتی قدرتمند در داخل کشور و افزایش پژوهش‌های مرتبط می‌تواند نشانه‌ای باشد که فناوری انرژی محور نیز بخشی از این پروژه است. آنچه این ابرسامانه را از دیگر سامانه‌ها جدا می‌کند ماهیت تلفیقی آن است، یعنی چیزی که آمریکا و چین به دنبال آن هستند. به عبارت بهتر، ایران ممکن است به ساخت یک سیستم کنترل میدان نبرد نزدیک شده باشد، سامانه‌ای که دیگر محدود به یک موشک یا یک رادار نیست، بلکه مجموعی از توانها را در قالب یک موجودیت واحد فرماندهی می‌کند. در این میان یکی از جذابترین نشانه‌ها افزایش همکاری میان صنایع راداری، موشکی، مخابراتی و حتی بخش فضایی است. پروژه‌هایی که پیشتر به طور مستقل عمل می‌کردند، اکنون در جریان برخی آزمایش‌ها کنار هم دیده می‌شوند. این الگوی همکاری معمولاً زمانی ایجاد می‌شود که یک پروژه کلان در سطح بسیار بالا تعریف شده باشد، پروژه‌ای که همه بخش‌ها باید بخشی از آن را تکمیل کنند. چنین رفتار سازمانی در گذشته تنها در 2 پروژه بزرگ دیده شده بود: پروژه ساخت موشک‌های سوخت جامد راهبردی و پروژه ساخت پهپادهای نسل جدید. از سوی دیگر، افزایش ناگهانی برخی بودجه‌های تحقیقاتی بدون اعلام رسمی پروژه نیز مورد توجه قرار گرفت. این رفتار معمولاً زمانی دیده می‌شود که یک برنامه فوق محرمانه در حال اجراست و برای از بین نرفتن آثار بودجه‌ای منابع به صورت پراکنده روی پروژه‌های کوچکتر توزیع می‌شود. این الگو از نظر کارشناسان یکی از قوی‌ترین نشانه‌های وجود یک پروژه کلان است. در لایه عملیاتی، اگر ابرسامانه وجود داشته باشد، مأموریت اصلی آن میتواند ایجاد چتر دفاعی غیرقابل نفوذ باشد. چتری که نه تنها به صورت نقطه‌ای عمل نمی کند، بلکه کل یک منطقه را در قالب یک حوزه حفاظتی پیوسته پوشش می دهد. در این قالب هیچ هدفی، حتی پنهانکارترین هواپیماها یا پرسرعت‌ترین موشک‌ها، نمی توانند بدون شناسایی وارد منطقه شوند. چنین قابلیتی تنها با ترکیب چند فناوری حاصل می شود: آشکارسازی چند باند، پردازش لحظه‌ای داده‌ها، پیشبینی هوشمند مسیر هدف و پاسخ چند لایه همزمان. در بخش دیگر از تحلیل‌ها مطرح شده که این پروژه ممکن است به یک سامانه دفاعی متحرک فوق سنگین تبدیل شود، سامانه‌ای که مانند اس-500 روسی توانایی مقابله با اهداف در ارتفاع بسیار بالا و سرعت‌های چند ماخ را دارد. اگر چنین باشد، ابرسامانه ایرانی نه تنها نقش دفاعی دارد، بلکه می‌تواند مأموریت ضد فضایی نیز انجام دهد. این موضوع با توجه به رشد ماهواره‌های کوچک در اطراف ایران توجیه نظامی بسیار قوی دارد. نکته مهم دیگر احتمال استفاده از فناوری رادارهای فرابرد است. رادارهایی که با استفاده از انعکاس موج از طبقات بالای جو حتی اهداف پنهانکار را به صورت مستقیم ردیابی می‌کنند. ایران طی چند سال گذشته چندین بار به صورت تلویحی به توسعه این فناوری اشاره کرده است. اگر این رادارها بخشی از ابرسامانه باشند، امکان نظارت دائمی بر منطقه بسیار گسترده تر فراهم می شود.
در نهایت باید به این پرسش رسید که آیا این پروژه واقعی است و در جواب باید گفت نشانه ها به تنهایی کافی نیستند، اما قرار گرفتن آنها کنار هم تصویری شکل می دهد که نمی توان آن را نادیده گرفت. وقتی ارتقاهای راداری، جهش‌های موشکی، رشد فناوری پردازش داده، سکوت رسانه‌ای غیر معمول، تغییرات پایگاه‌های پدافندی و همکاری میان صنایع دفاعی در کنار هم دیده می‌شوند، احتمال وجود یک ابرسامانه سری به شدت افزایش می‌یابد. حتی اگر این پروژه هنوز در مراحل اولیه باشد، تأثیر آن بر آینده معماری دفاعی ایران بسیار بزرگ خواهد بود. برخی تحلیلگران معتقدند اگر این ابرسامانه روزی رونمایی شود، نام آن در کنار باور 373 و سوم خرداد قرار نمیگیرد، بلکه ماهیتی کاملا بالاتر خواهد داشت. یک ابرلایه که تمام سامانه‌های موجود را در قالب یک موجودیت واحد همگام می‌کند. شاید به همین دلیل است که تا امروز هیچ نشانه رسمی از آن منتشر نشده، زیرا وقتی پروژه‌ای در سطح تغییر موازنه راهبردی باشد، طبیعی است که تا لحظه آخر پنهان بماند. تمام این شواهد از کوچکترین تغییرات بودجه‌ای تا بزرگترین سازه‌های ناشناس پدافندی مانند قطعات پازلی هستند که تصویر ابرسامانه ایرانی را تشکیل می‌دهند. سامانه‌ای که اگر روزی پرده از آن برداشته شود، احتمالاً به یکی از مهمترین تحولات نظامی خاورمیانه در دهه‌های اخیر تبدیل خواهد شد. اگر به هر نوع ویدیوهای دانستنی نظامی علاقه‌مند هستید، توی کامنت ها بنویسید تا براتون منتشر کنیم. با تشکر از همراهی شما.